We must die, but at the right time. Death only loses its terror when one has consummated one's life. Have you consummated your life? I have achieved a great deal. But have you lived your life? Or have you been lived by it? Do you stand outside your life, grieving for some life that you never lived? I cannot change my life. I have my family, my patients, students. It's too late. I cannot tell you how to live differently. If I did, you'd still be living by some other's design. But perhaps I could give you a gift, Joseph. Maybe I could give you a thought. What if some demon were to say to you that this life, as you now live it and have lived it in the past, you would have to live once more, but innumerable times more. There will be nothing new in it. Every pain, every joy, every unutterably small or great thing in your life would just return to you. The same succession, same sequence, again and again, like an hourglass of time. Imagine infinity. Consider the possibility that every action you choose, Joseph, you choose for all time. Then all unlived life would remain inside you. Unlived. Throughout eternity. Do you like this idea? اگر همه مثل هم فکر می کنند پس هیچ کس فکر نمی کند. بنجامین فرانکلین. در دوران قرون وسطا روزی در شهر اسلین امپراتوری روم طبق معمول در میدان شهر بازار داغ کلیسا به راه بود. کشیشان هم با ولع تمام مشغول فروش زمین‌های بهشت بودند. در همین میان جوانی بود که انگار فریب کلیسا بر او تأثیر نداشت و در عین حال خشمگین از مردم نادان که دروغ‌های کلیسا را باور می‌کنند. پس فکری به سرش زد. با کمال میل به سمت کشیشان رفت و گفت: من می‌خواهم همه جهنم را به یک جا بخرم. کشیش متعجب پرسید: خواستت را بگو، سرمان شلوغ است. جوان دوباره محکم‌تر گفت: من همه جهنم را می‌خواهم، قیمت بگو. کشیش رو به دیگر کشیشان کرد، لبخندی زد و همچنین مردم جاهل دیگه‌ای که منتظر بودن نوبتشون شه تا پول بی زبان را در عوض کاغذی باطل بدهند. کشیش با همان لبخند سرسری گفت: 3 سکه. جوان فوراً 3 سکه رو داد و گفت: سندش را مکتوب کن. سند رو گرفت و از صف خارج شد. به وسط اعزام رسید و فریاد زد: ای مردم ساده لوح امپراتوری مقدس روم، ای بندگان فریب خورده، دست از خرید بهشت بردارید، چون همه جهنم مال من است و هیچ کس را در آن راه نخواهم داد. توجه مردم به سمت جوان جلب شد و میانشان همهمه به راه افتاد. دوباره نفسی چاق کرد و با هر آنچه نیرویی که داشت فریاد زد: نیازی نیست بهشت را بخرید، چون دیگر جهنمی وجود ندارد. مجبورند پس از مرگ شما را به بهشت ببرند. همه جهنم مال من است و هیچ سخاوتی به خرج نخواهم داد. بنابراین عده‌ای از صف خارج شدند و پراکنده شدند و کشیشان احمق ندانستند که مهر نابودی به کار و زار خود زدند. پس به کارشان ادامه دادند و روایت ادعای جوان دهن به دهن در شهر پیچید و روز به روز بازار کلیسا کساد و کسادتر شد. آن جوان ساده و منزه مارتین لوتر نام داشت که بعدها در تاریخ تا به امروز از مؤثرترین افراد مسیحیت به شمار می آید. یه سوال: یه تفکر انتقادی باعث شد سرنوشت میلیون ها نفر تغییر کنه. توجه کردی بچه سوالاتی از نظر ما بدیهی میپرسه، اما تا حالا شده بچه سوالی بپرسه که تو هم جوابشو نمیدونی؟ چرا اصلا بچه ها اینقدر شجاعانه سوال میپرسن و همه چی رو نقد میکنن؟
اونا سوال پرسیدن و آر نمیدونن و تعصبی هم روی عقیده ای ندارن و شاید همین باشه دلیل سرعت تشکیل ذهنشون. یادمه زمانی هیچ کتابی جز کتاب مدرسه دستم نگرفته بودم و برای اولین بار کتاب داستانی قطور باز کردم و شروع کردم به خوندن تا چشمم به یک کلمه افتاد که غلط املایی داشت. بهش میگن اشتباه تایپی و این فوق‌العاده عجیب به نظر اومد. مگه میشه توی کتاب غلط املایی داشته باشه؟ کوچیک بودم دیگه. حتما نویسنده این کتاب آدم پخته و باسوادی بوده و حتما چندین بار داستانو ویرایش کرده. نسخه ای از اونو سپرده به ناشر، ویرایش کرده دوباره و هزاران نسخه از این کتاب چاپ شده. چطور ممکنه کسی متوجه این اشتباه نشده باشه؟ اما ممکن بود. از همونجا فکری به ذهنم خطور کرد که اگر این کتاب بعد از چند بار دست به دست شدن بین آدمای باسواد و متخصص باز هم اشتباه داره، پس همه اشتباه داریم. دیوونه خونه است. فقط من نیستم که اشتباه میکنم. فقط من نیستم که خجالت میکشم، اعتماد به نفس ندارم، میترسم شکست بخورم. همه اشتباه میکنن، اما با این وجود عده‌ای شجاعت این رو دارن که خودشون رو بروز بدن، چون فهمیدن هیچ کس کامل نیست. اگر نویسنده یک کتاب که قطعاً تحصیلات در ادبیات و نویسندگی داره اشتباه میکنه، پس اون فوتبالیست هم اشتباه داره، پس اون دکتر هم اشتباه داره، پس چه میدونم رئیس جمهوری که سرنوشت میلیون ها نفر وابسته به تصمیم اونم ممکنه اشتباه کنه. اما باز هم دارن به کارشون ادامه میدن و روز به روز به خواسته هاشون نزدیکتر میشن. بنابراین متوجه شدم اشتباه کردن گناه نیست، هیچ کاری نکردن گناهه. یه نگاه به دور و برت بنداز، ببین پیدا میکنی کسی که اشتباه نکنه. اما بی بهره ترین آدم دنیا کسیه که کاری نکرده، کسی که میترسید. از چی؟ از اشتباه کردن؟ کی تعیین میکنه درست و غلطو؟ منم میخوام زندگی کنم، منم میخوام خودم رو بروز بدم، میخوام به خودشکوفایی برسم. میبینی منم اشتباه میکنم. بنابراین همین سوال، همین تفکر انتقادی، اولین تأثیری که رو من گذاشت این بود که جلو جمعیت خیلی راحت صحبت کنم. که جالبه بدونی اولین ترس مردم دنیا صحبت جلو جمعه و دومین ترس از مرگ. یعنی طرف حاضر بمیره ولی جلو جمع صحبت نکنه. فکر کن اینقدر این موضوع دارکه، چون میترسه توپق بزنه، بهش بخندن. اما من میگم توپق بزنم به درک، دوره هم میخندیم، صفا میکنیم. ولی اگه خودم رو بروز ندم فاجعه بسیار بزرگتری رخ میده. شاید من و تو بتونیم دنیا رو جای بهتری کنیم، ولی چون میترسیم اشتباه کنیم خودمونو از زندگی بی نصیب میکنیم و هم اطرافیانمونو شاید استانداردسازی حکومت‌ها، جعل و تقلید کرکورانه و اینا باعث شده که نریم سراغ جوابها، حتی اگر ندونستنش باعث رنجمون بشه. خب بریم آزمایش میمون‌ها رو بهتون تعریف کنم. یه آزمایش معروف هست در این مورد که گروهی از دانشمندان به هدف مطالعه بهتر مرسومات و فرهنگ یه آزمایشی گرفتن. تو این آزمایش 4 تا میمون رو میندازن داخل یه اتاق و یه نردبون میذارن، بالای نردبون موز میذارن. طبیعتا یکی از میمونا سعی میکنه بره موزو برداره که دوش آب سرد روی 3 تا میمون دیگه باز میشه. یه مدت میگذره که اینا یه ارتباطی بین دوش آب سرد و برداشتن موز پیدا میکنن و به محض اینکه میمونه میخواد بره موز رو برداره تا سرحد مد کتکش میزنن. همین اتفاق میفته که بعد یکی از میمونا رو از اتاق میندازن بیرون، یه جدید میذارن به جاش. جدید خب طبیعتا نمیدونه دیگه، میره که موزو برداره و مورد ضرب و شتم این 3 تا قرار میگیره. حالا چی میشه؟ یه میمون دیگر رو میندازن بیرون، یه جدید به جاش میذارن. جدید هم خب نمیدونه، میخواد بره برداره که هر 3 تا میزننش. حتی اون اولیه، حتی اونی که جدید گذاشتنش اونم میزنه، با اینکه نمیدونه چرا باید کتک بزنه. حالا نفر بعدی رو میارن، اونم نمیذارن، میزننش، اونم میارن میزنن، تا جایی که دیگه همه جدیدن و اون قدیمی‌ها که دوش آب سرد و تجربه کرده بودن دیگه داخل اتاق نیستند.
اما همه میمونا هم نمیذاشن که اون یکی بره بالا و موزو برداره و کتکش میزدن بدون اینکه بدونن دلیلش چیه. حتی شاید مثلا به جایی برسه که یه میمون از اون میمونه بپرسه اصلا چرا این اتفاق میفته، دلیلش چیه، که بگه والا نمیدونم دیگه، تا بوده همین بوده. آشنا نیست واسه این جمله؟ تفکر نقادانه انقدر برای خودشکوفایی حیاتیه که هر کس، به جرئت میتونم بگم هر کس در تاریخ شاخص شد یا ذاتاً این تفکر رو داشت یا فهمیده باید داشته باشه، چون هیچ دانشی مطلق نیست و همه قابل ارزیابی و زیر سوال بردنه، چون همه کشفیات خود انسان دیگه، نه؟ از هوا که نیومده. همچنین به قولی انسان جایز الخطا نیست، حتمی الخطاست. حالا وارد جزئیات نمیشم چون باعث سوء تفاهم میشه، اما از سوال کردن نترس و یاد بگیر اشتباه هست. یک موردی که باش مخالفی رو به عنوان تمرین میخوام الان بهت بدم. یه موردی که باش مخالفی رو بنویس و چرایش رو بگو. ازت میخوام که چنل رو سابسکرایب کنی. میدونم که درخواست تکراریه، اما هرچی بیشتر سابسکرایب کنی خب ما میتونیم به زیرسیاهی بیشتری کمک کنیم. قدر تو بدون. چاو